درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با آموزش رانر بسیار زیبای موتیف گل رز که میتونید البته از اون به عنوان دستگیره هم استفاده کنید. با هر نوع کانوایی هم که دوست داشتید میتونید ببافید. من با کانوای آکریل بافت و قلاب شماره 2.5 بافت زدم. مرسی که با من همراه هستید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم با هم دیگه این آموزش بسیار زیبا رو داشته باشیم. برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم، یک زنجیره. بافتمون رو از رنگی که برای رنگ گلمون هست شروع میکنیم و درون حلقه 8 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. حلقه رو میکشیم. 1 2 3 4 5 6 7 8. بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه. برای شروع دوم یک زنجیره برای به عنوان پایه کوتاه، 3 تا زنجیره برای فاصله رو هم 4 تا. 1 2 3 4 زنجیره. پایه بعدی رو رها میکنم، میام درون پایه بعد، یک پایه کوتاه. 1 2 3 4 زنجیره. پایه بعد رها، پایه بعدیش یک پایه کوتاه. 1 2 3 4 زنجیره، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه کوتاه. 1 2 3 4 زنجیره و پایه آخر رها میشه. بست میزنم روی اولین زنجیره‌ای که برای به عنوان پایه کوتاه بافتم. به این ترتیب 1 2 3 4 تا فضای 3 زنجیره‌ای داریم. برای شروع رج بعدی 2 تا زنجیره میزنم که یک زنجیره به عنوان پایه کوتاه، یک زنجیره برای فاصله. میام درون فضای زنجیره‌ای 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. یک زنجیره میزنم. روی پایه کوتاه هم یک پایه کوتاه، یک زنجیره. در فضای زنجیره‌ای تکرار میکنم 4 تا پایه بلند. 1 2 3 و 4. یک زنجیره میزنم. روی پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم و این الگو رو توی دو تا فضای دیگه هم تکرارش میکنم. در آخر رج یه دونه زنجیره آخر رو هم زدیم، بست میزنیم روی اولین زنجیره‌ای که زده بودیم. به این صورت. برای شروع رج بعدیمون ما توی رج یک پایه هایی رو رها کردیم دیگه. روی این پایه های رها شده قلاب رو از زیر گلبرگمون وارد میکنیم. پایه رها شده رو میگیریم، گندمیش رو از پشت باف، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره. گلبرگ بعدی قلاب رو از زیرش وارد میکنم. روی گندمی پایه رها شده یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره و این الگو رو 4 بار تکرارش میکنم. یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. قسمت آخر رو هم به همین صورت یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و میام بست میزنم روی زنجیره اولی که زده بودیم. به این صورت الان پشت بافت رو دوستان ببینید، ما 4 تا فضا داریم، فضای 5 زنجیره‌ای. ببینید 1 2 3 4. در ادامه میام همینجا 1 2 3 تا زنجیره میزنم. توی فضای 5 زنجیره‌ای 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. 2 تا زنجیره میزنم. میام روی پایه کوتاه هم یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره بعدی بافت رو تکرار میکنم با 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4
و 5. 2 تا زنجیره روی پای کوتاه، 1 پای کوتاه و 2 تا زنجیره میزنم و الگو رو تکرار میکنم. توی 2 تا فضای زنجیره بعدی هم به همین روش این الگو تکرار میشه. در آخر رج به این صورت بافتمون که کامل کردیم بست میزنیم، یه دونه زنجیره رو هم زدیم، بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهمون، اولین زنجیری که به عنوان پایه کوتاه حساب شد برام. و شروع رج بعدی میایم پشت بافتمون دوباره. ببینید این قسمت توی این رج که یک پایه کوتاه بافته بودیم، روی این پایه کوتاه پشتش این 2 تا نخ رو باید بگیریم و پایه کوتاه ببافیم. ولی قلاب رو از این زیر گلبرگ وارد میکنم، 2 تا نخ اینجا رو میگیرم، به پشت میبرم، یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میزنم. تکرار میکنم، میام روی قسمت بر گلبرگ بعدی، پای کوتاهی که توی این قسمت داشتیم پشتش، ببینید این پای کوتاه هم هست، این 2 تا نخ رو اینجا میگیرم، پشت بافت یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 و این الگو رو تکرار میکنم. 2 قسمت دیگه هم به همین صورت کاملش میکنم. در آخر رج 7 تا زنجیرم رو که زدم میام بست میزنم روی اولین پایه اینجا به این صورت. ببینید پشت بافت رو دوباره 4 تا فضا دارم، 1 2 3 4 تا فضای زنجیره‌ای داریم. خب حالا بافت رو ادامه میدم، همینجا میام 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3 در فضای زنجیره‌ای میام اینجا 4 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 1 2 زنجیره همونجا 4 تا پای بلند دیگه، 1 2 3 و 4 به این صورت و بافت رو ادامه میدم. میام 2 تا زنجیره، 1 میخوام و 2 روی پای کوتاه هم 1 پایه کوتاه میبافم، 1 2 زنجیره و در فضای زنجیره بعدی تکرارش میکنم، 4 تا پایه بلند، 1 2 3 4 2 تا زنجیره همونجا 4 تا پایه بلند دیگه، 1 2 3 و 4 1 2 زنجیره روی پایه کوتاه هم 1 پایه کوتاه می بافم، 2 زنجیره و الگو رو توی قسمت های بعدی هم تکرار می کنم به این صورت. خب به آخر رج که رسیدیم 2 تا زنجیره رو که زدیم بست میزنیم روی زنجیره اولمون که به عنوان یک پایه کوتاه حساب شد برامون. خب این میشه شکل بافتمون. تا به برای شروع رج بعدی ببینید روی این گلبرگ، حالا پشت این پایه کوتاهی که اینجا داریم پشتش 2 تا نخش رو باید بگیریم و بافت بزنیم. قلاب رو از این قسمت وارد میکنیم روی این پایه کوتاه بین 2 تا گلبرگم، 2 تا نخ پشتش رو میگیرم جوری که روی کارم هم دیده نمیشه و میارم پشت بافت، 1 پایه کوتاه اینجا میبافم، 9 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. بافت رو ادامه میدم. الان این قسمت رو بافتم، میام اینجا دوباره پشت این پایه کوتاه، ببینید اینجا قلاب رو 2 تا نخ میارم از پشت پایه کوتاه میگیرم، 1 پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم و الگو رو تکرار میکنم. میام قسمت بعدی به این صورت 2 تا نخ پشتش رو
میگیرم، یک پایه کوتاه، 9 تا زنجیره و الگو رو تکرار میکنم. دوباره این پشت باید 4 تا فضای 9 زنجیره‌ای داشته باشم. در آخر رج بعد از 9 تا زنجیره میایم بست میزنیم. ببینید اون 3 تا پایه‌ای که داشتیم، زنجیره‌ای که زده بودیم، بست میزنیم و برای شروع رج بعدی دوباره 1 2 3 زنجیره میزنم. پشت بافتم همونجور که گفتم 4 تا فضا دارم. در فضای زنجیره‌ای بعدی میام فضای 9 زنجیره‌ای 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. 1 2 زنجیره میزنم، همونجا 5 تا پایه بلنده دیگه. 1 2 3 4 و 5. 2 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه کوتاه هم 1 پایه کوتاه میبافم، 2 تا زنجیره و الگو رو تکرار میکنم. در فضای 9 زنجیره بعدی 5 تا پایه بلند، 2 زنجیره، 5 تا پایه بلند، به همین روش تو همه فضاها تکرار میکنم. در آخر رج بعد از اینکه 2 تا زنجیره رو زدیم میایم بست میزنیم روی زنجیره اولمون که برامون حکم 1 پایه کوتاه رو داشت. برای شروع رج بعدی دوباره یک بار دیگه اون الگو باید تکرار بشه. میایم پشت بافتمون اینجا، این پایه کوتاهی که بافتیم قلاب رو از اینجا وارد میکنیم و 2 تا نخ پایه کوتاه رو دوباره میگیریم. به این صورت اگه بیاد 1 پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 زنجیره میزنم. قسمت بعدی دوباره این پایه کوتاه پشتش اینجا این 2 تا نخ میگیرم، 1 پایه کوتاه میبافم، 10 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 و الگو رو تکرار میکنم. دوباره 2 تا نخ پشتش رو میگیریم، پای کوتاه و 1 کوتاه میبافیم و به این صورت تکرار میکنیم. دوباره پشت بافتمون باید 4 تا فضای زنجیره‌ای داشته باشیم. به این صورت پشت بافتمون 4 تا فضای 10 زنجیره‌ای درست کردیم. حالا در ادامه بافتمون همینجا 6 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 زنجیره میام درون که 3 تاش به عنوان 1 پایه بلند، 3 زنجیره برای فاصله. همینجا که بست زدیم و بافتمون رو شروع کردیم 1 پایه بلند میبافم به این صورت. خب و در ادامه بافتمون حالا میام توی فضای زنجیره‌ایم 6 تا پایه بلند رو تکرار میکنم. 1 2 3 4 5 و 6. 2 زنجیره میزنم. توی همین فضا میام 1 پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم و همینجا تکرار میکنم 6 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 و 6. بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم میام روی کوتاه رج قبل 1 پایه بلند میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم، همونجا 1 پایه بلند دیگه و بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم میام درون فضای زنجیره‌ای بعدی تکرار میکنم 6 تا پایه بلند اینجا میبافم به این صورت و 2 زنجیره که زدم همونجا 1 پایه کوتاه میبافم، 2 تا زنجیره میزنم، تکرار میکنم 6 تا پایه بلند دیگه. 1 2 3
4 و 5 بدون اینکه زنجیره بزنم. روی پای کوتاه هم یک پای بلند، 1 2 3 زنجیره همونجا یک پای بلند میبافم و الگو رو تو 2 تا فضای بعدی هم تکرار میکنم. ببینید شکل بافتمون تو هر قسمت به این صورت در میاد. کاملش کنیم. بعد از اینکه بافتمون رو به اتمام رسوندیم میایم بست میزنیم. این 6 تا زنجیره اولی که داشتیم روی زنجیره سومش یک پای بست و نخم رو دیگه اینجا قطعش میکنم، میبرم پشت بافت. خب برای اینکه گلمون رو تبدیل به مربع کنیم، ببینید این پای کوتاهایی رو که اینجا بافتیم بین این پای بلندها، اینجا که هیچی، این پای کوتاها. خب میایم از پشت بافتمون 2 تا نخ این پای کوتاه رو اینجا میگیرم به این صورت و یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 3 4 5 6 تا زنجیره میزنم و همونجا دوباره یک پای کوتاه دیگه میبافم. یه جوری گرفتیم نخمون رو که روی بافتمون مشخص نباشه. 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره میزنیم، میایم درون فضای 3 زنجیره یک پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 زنجیره. دوباره این پای کوتاهی که اینجا داریم از پشت 2 تا نخش رو میایم میگیریم، یک پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6. دوباره همونجا یک پای کوتاه دیگه. این گوشه بافتمون هست. حالا ببینید من 2 تا گوشه بافت رو شکل دادم و به همین صورت تو 2 قسمت دیگه هم تکرار میکنیم. 1 2 3 4 5 6 زنجیره درون فضای 3 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم و به همین صورت این الگو رو باید تکرار کنم. یک بار دیگه 6 تا زنجیره میزنیم، پای کوتاهی رو که اینجا داریم از پشت بافت 2 تا نخش رو میگیریم، یک پای کوتاه، 1 2 3 4 5 و 6 زنجیره همونجا یک کوتاه دیگه. 1 2 3 4 5 6 زنجیره درون فضای 3 زنجیره یک کوتاه. ببینید من الان 3 تا گوشه بافتم رو کامل کردم، میمونه یک گوشه، اونجا هم به همین روش کامل میکنم. به این صورت شکل بافت رو که کامل کردم میام بست میزنم روی اولین زنجیره که برای من حکم یک پای کوتاه رو داشت به این صورت. حالا برای شروع رج بعدی با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پای بلند، یک پای بلند دیگه همونجا میبافم. شد 2 تا پای بلند، 2 تا زنجیره گوشه بافتم هست، همونجا 2 تا پای بلند دیگه، 1 و 2 و یک زنجیره میزنم. میام توی فضای زنجیره بعدی زنجیره اول و آخر رو رها میکنم، از روی زنجیره دومش میام یک پایه بلند، یک زنجیره رها، زنجیره بعدیش یک پایه بلند، یک زنجیره رها، زنجیره بعد یک پایه بلند، یک زنجیره روی خود پای کوتاه، یک پایه بلند، یک زنجیره. به این 6 تا زنجیره که رسیدم، زنجیره اولش رها میشه، روی زنجیره دوم یک پایه بلند، یک زنجیره رها، بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره رها، یک پایه بلند، یک زنجیره. در فضای زنجیره گوشه بافت گوشه تکرار میکنم با 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. ببینید الان من 2 تا گوشه بافتم رو کامل کردم و این قسمت 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه بلند دارم.
یک زنجیره میزنم، دوباره میام این قسمت تکرارش میکنم، میام روی 6 تا زنجیره تکرارش میکنم، یک زنجیرش رو اینجا میزنم و ادامه میدم. یک پایه اینجا رها میشه، از روی زنجیره ها شروع میکنم، یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره رها، بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، روی خود پایه کوتاه هم یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره و این الگو رو تکرارش میکنم. به همین صورت دور تا دور کامل میکنم و در آخر رج میایم بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رجم. حالا برای شروع رج بعدی میخوام با بست کارم رو به فضای زنجیره‌ای برسونم. پس 2 تا بست دیگه هم میزنم، میام توی فضای زنجیره‌ای گوشه قرار میگیرم و 1 2 3 زنجیره، یک زنجیره به عنوان یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره برای فاصله، توی همون فضا یک پایه کوتاه میبافم. این گوشه بافم هست. 1 2 زنجیره میزنم، میام توی فضای بعدی میشه بین این 2 تا پایه بلند، یک پایه کوتاه اینجا میبافم، 1 2 زنجیره، فضای تک زنجیره بعدی، یک کوتاه، 2 زنجیره و تکرار میکنم. توی فضاهای زنجیره‌ای هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم، یک زنجیره هم برای فاصلش میدیم. خب در نهایت توی هر ضلع ما 11 تا فضای زنجیره‌ای، 2 زنجیره‌ای داریم. یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، تکرار، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، بین 2 تا پایه بلندها هم یک پایه کوتاه میبافم، 2 تا زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره گوشه، یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و به همین صورت ادامه میدم. 1 2 زنجیره، بین 2 تا پایه بلندها هم یک پایه کوتاه بافته میشه، 1 2 زنجیره، در فضای زنجیره یک پایه کوتاه، 2 زنجیره و این الگو رو دور تا دور تکرار میکنم. به فضای گوشه هم که رسیدیم یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه کوتاه رو تکرار میکنم. در آخر رج یک پایه کوتاه، 2 زنجیره رو که زدیم میایم بست میزنیم روی اولین زنجیره که حکم یک پایه کوتاه رو برامون داشت. خب برای شروع رج بعدی با یک بست میام توی فضای زنجیره گوشه، 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم، 1 2 3 زنجیره، توی همون فضای گوشه 2 تا پایه بلند به این صورت و در فضای بعدی 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2. توی این رج در همه فضاهام 2 تا پایه بلند میبافم، دیگه رو پایه کوتاه ها بافتی انجام نمیدیم، فقط روی 11 فضایی که داریم به غیر از گوشه هر کدوم 2 تا پایه بلند میبافیم و الگو رو تکرارش میکنیم. ببینید به این صورت. خب اون رو ادامه میدیم تا به گوشه برسیم. در گوشه بافتمون تکرار میکنیم 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 تا پایه 3 زنجیره همونجا 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2 و الگو رو ادامه میدیم. در همه فضاها هر کدوم 2 تا پایه بلند تکرار میکنم. خب به این روش اون رو کامل کنیم. در آخر رج میایم بست میزنیم به زنجیره سوم شروع رج، نخ رو اینجا قطعش میکنیم و با رنگ بعدی بافتمون رو ادامه میدیم. خب در ادامه با رنگ بعدی که رنگ سبزمون هست میخوایم این برگ ها رو دونه دونه ببافیم و اتصال بدیم به موتیفمون. خب پس برای این کار با رنگ سبزمون یه گره میندازیم سر قلاب به این صورت و 10 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. زنجیره اول رو رها میکنم، میام از روی زنجیره دوم ابتدا یک کوتاه،
پایه بعد یک پایه متوسط، 4 تا پایه بلند، 1 2 و 3 و این هم 4مین پایه بلندمون. خب یک پایه متوسط. حالا 2 تا پایه برام میمونه که رو هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم، 1 پایه آخر، 1 پایه کوتاه. به این صورت ادامه میدم، کار رو به این صورت میچرخونم. اینجا 1 2 3 زنجیره میزنم، میام از همون فضای اول یک پایه کوتاه، پایه بعد همونجا یه نخش رو دارم میگیرم، یک پایه کوتاه، 2 تا پایه کوتاه بافتم و 2 تا پایه متوسط، 1 اضافه نخم رو هم همراه هم میگیرم، 2 4 تا پایه بلند، 1 2 3 و 4. در ادامه یک پایه متوسط و پایه بعدیش یک پایه کوتاه می بافم. این قسمت یه پایه حالا باقی مونده، ما روی برگ موتیفمون که اون رو سوار کنیم اون رو اوکی میکنیم. خب من اضافه نخم رو اینجا قیچی کنم. ببینید از به کجا باید اتصال بدیم بافت رو. این موتیف وقتی دور برش بافته بشه، کامل بشه، حالت صافیش رو به خودش میگیره. ببینید این قسمت گوشه بافتمون، اینجا موتیفمون رو اتصال میدیم به این صورت که ببینید کجای بافتم هست. این قسمت ها باید برگمون رو بهش اتصال بدیم. خب میام زیر این قسمت که پای کوتاه بافتم، اینجا روی پایه های کرم رنگم رو به این صورت میگیرم و اجازه بدید نخم بیاد این ور بافتم به این صورت. این نخها رو این پایین میگیرم و یک نخ میگیرم، یک پایه بست میزنم. در ادامه روی خود پایه اینجا هم میام یک پایه بست میزنم و به این صورت ببینید الان بافتمون رو اینجا، برگمون رو اینجا اتصال دادیم. حالا اینجا من میام نخم رو خورده بلندتر قطعش میکنم و نخ رو میبرم پشت بافتم و اون رو با یه سوزن میتونید یا یه قلاب کوچیکتر دور تا دور اینجا میچرخونیم اون رو و در واقع برگمون رو پنهون، نخ اضافمون رو پشت برگ به این صورت پنهون میکنید. همونطوری که گفتم میتونید با یک سوزن هم انجام بدید که براتون راحت تر باشه. خب به این صورت این رو اونجا خب به این صورت ببینید برگمون رو اتصال دادیم، انتهای برگمون رو به ابتدای گلمون. حالا روی 3 قسمت دیگه موتیفمون هم به همین صورت میبافیم برگ ها رو و این 4 تا برگ رو ببافیم، اتصال بدیم و بیایم برای بافت حاشیه دور کارمون و در واقع کارمون رو کامل کنیم. خب به همون شکل گفته شده من 4 تا برگ رو بافتم و به همون طریق اون رو وصلش کردم. حالا میام برای رج بعدی دوباره با رنگ سبزمون ادامه میدیم. ببینید از این فضای 3 زنجیره توی گوشه بافت قلاب رو وارد میکنم و همزمان از گوشه موتیفم وارد میشم، یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 زنجیره میزنم. دوباره همونجا یک پایه کوتاه میبافم، 1 کوتاه 3 زنجیره، 1 پایه کوتاه میشه گوشه بافتمون و در ادامه 1 2 3 زنجیره. ببینید روی دیگه رو برگ بافت نمیزنیم، روی موتیفمون 2 تا پایه که توی دسته بافته شده وسطشون بافت نمیزنیم، میام ما بین 2 تا دسته
یک پایه کوتاه، 3 زنجیره. دوباره همون طریق این دوتا دسته رها میشه. توی فضای بعدی یک پایه کوتاه، 3 زنجیره و الگو رو تکرار میکنیم تا گوشه بافتمون برسیم. در واقع روی این دوتا پایه چیزی نمی بافیم. 3 زنجیره، یک پایه کوتاه، به این صورت 3 زنجیره. خب اون رو ادامه میدم تا به گوشه برسم. ببینید به این صورت 12 بار الگو رو کامل کردم. در نهایت 12 تا پایه کوتاه دارم و کوتاه آخر رو که بافتم 1 2 3 زنجیره میزنم. میام روی فضای زنجیره‌ای برگ، همزمان فضای زنجیره‌ای گوشه بافتم، یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم. همونجا یک پایه کوتاه دیگه بافتم و گوشه دوم کارم رو شکل دادم. حالا 3 تا زنجیره میزنیم و الگوی بافت رو تکرارش میکنیم. بین پایه ها بافت نمیزنیم، بین دسته هامون بافت میزنیم. یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره و به همین صورت الگو رو تکرارش میکنیم. دور تا دور کارمون کامل میکنیم. رج رو که به انتها رسوندیم، 3 تا زنجیره آخر رو زدیم، میایم بست میزنیم روی پای کوتاه اولمون و یک زنجیره میزنیم، نخمون رو اینجا قطعش میکنیم. به این صورت این چین خوردگی کار توی بافت بعد توی رج بعد که ببافیم گرفته میشه. برای رج بعدی با رنگ که گلمون رو بافتیم کار رو ادامه میدیم. میایم از فضای زنجیره‌ای گوشه نخمون رو وصلش میکنیم، یک پایه کوتاه میبافیم و 1 2 3 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه دیگه بافتم. روی برگ که کار نداریم، در فضاهای زنجیره‌ای بافت میزنیم. میام تو فضای 3 زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه میبافم. روی پایه ها بافت نداریم. فضای بعد 2 تا پایه کوتاه و الگو رو به همین روش تکرار میکنم. توی همه فضاهای زنجیره‌ایم هر کدوم 2 تا پایه کوتاه میبافم تا برسم به قسمت گوشه بافتم. خب به این صورت من یک ضلعش رو که بافتم در فضای زنجیره گوشه تکرار میکنم. یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و از روی در اولین فضای زنجیره شروع به بافت میکنیم. 2 تا پایه کوتاه توی هر کدوم از فضاهامون میبافیم. همونطور که گفتم روی پایه کوتاه ها بافت انجام نمیشه. به این صورت خب الگو رو کامل میکنیم دور تا دور کارمون. خب در آخر رج بست زدیم و نخمون رو قطع کردیم. رج بعدی رو با رنگ کرم یعنی رنگ زمینه بافتمون ادامه میدیم. میام از فضای زنجیره گوشه نخمون رو وصلش میکنیم. یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. این رج روی همه پایه ها هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. به این صورت و الگو رو تکرار میکنم. روی پایه کوتاه ها هر کدوم یک پایه کوتاه بافته میشه و به این صورت به فضای زنجیره گوشه هم که رسیدیم درست بافت گوشه رو تکرار میکنیم. یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه کوتاه. خب دوستان ببینید ما اندازه رانتون حالا هر اندازه که از یعنی هر تعداد موتیفی که لازم داره فرقی نمیکنه. شما یک موتیف رو به این صورت کامل میکنید. ببینید من حاشیه سبز و قرمز رو بافتم، حاشیه کرم رنگ همین رو که الان اینجا توضیح دادم رو هم بافتم، ولی فقط یکی از موتیف هامون رو دورش رو کامل میکنیم. بقیه موتیف هامون تا همینجا میبافیم. رج کرم رنگ رو پس فقط یادتون باشه روی یک موتیف پیاده کردیم و موتیف های بعدی رو به روشی که میگم بافت میزنیم و اضافه میکنیم. خب
پس برای اتصال حالا موتیفامون از گوشه کار به هم دیگه، این موتیفی هستش که دور آخر کرم رنگ رو هم بافتم، موتیف دیگه فقط تا حاشیه صورتی رنگ رو کامل کردم. خب میام حالا روی این موتیفم از گوشه بافتم نخ رو وصلش میکنم، یک پایه کوتاه میبافم و یک زنجیره. حالا موتیف کامل شدم رو میارم، دوباره از فضای زنجیره‌ای یک نخ میگیرم، یک بست میزنم و یک زنجیره. میام در فضای زنجیره‌ای گوشه یک پایه کوتاه میبافم و به این صورت بافتم رو دوتا موتیف رو به گوشه اتصال دادم. حالا در ادامه بافتم از روی اولین پایه کوتاه هم شروع میکنم، دور تا دور کارم روی هر کدوم از پایه هام یک پایه کوتاه میبافم و به این صورت ببینید به گوشه هم که رسیدم بافت گوشه رو تکرار میکنم، یک پایه کوتاه 3 زنجیره، یک پایه کوتاه و به همین صورت بافت رو کامل میکنم. خب دوستان ببینید من اومدم بست زدم به اولین پایه کوتاه و نخم رو قطعش کردم. حالا برای اینکه موتیف سوممون رو بخوایم اتصال بدیم باید یک ضلع بافتمون رو اول ببافیم به همون صورتی که میبافتیم. از گوشه بافتمون یک پایه کوتاه 3 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه و بافت ساده بافیمون رو که روی هر کدوم از پایه ها انجام میدادیم رو تکرارش میکنیم. ادامه میدیم بافت رو به این صورت ادامه میدیم تا به قسمت گوشه بافت برسیم. دوباره به گوشه به این صورت بافتم، به گوشه بافت که رسیدم یک پایه کوتاه، یک زنجیره و موتیف سوم، حالا موتیفاتون رو چیدمان هم داشته باشید، میام از فضای زنجیره گوشه اون موتیف به این صورت یک نخ میگیرم و یک بست میزنم، یک زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. خب و در ادامه بافتی رو که رفتیم دور تا دور کارمون به همون صورت تکرار میکنیم. شما هر اندازه هر تعداد در واقع موتیف که داشتید به همین شیوه ابتدا اونها رو به هم اتصال میدید. خب به این صورت و دور تا دور اون رو میبافیم تا برسیم به قسمت گوشه بافتمون. الان ببین من این دوتا موتیف اتصالش داده شد و موتیف سوم هم به همین صورت. خب پس اون رو دور تا دور کامل میکنیم. خب به این صورت من این موتیف دوم رو هم کامل کردم، اومدم به گوشه بافتم که رسیدم یک بست میزنم روی پای کوتاه اولم. خب الان ببینید ما موتیفمون رو کامل کردیم، هر 3 موتیف رج اول رو بافتیم و اتصال بافتمون رو انجام دادیم. خب حالا برای ادامه بافتمون میام یک بست میزنم درون فضای زنجیره گوشه و یک زنجیره به عنوان یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره هم برای فاصله، یعنی 4 تا زنجیره زدم، همونجا یک پایه کوتاه دیگه میبافم و از روی اولین پایه کوتاه شروع میکنم به بافت پایه کوتاه و ادامه میدم. این اولین رج میشه از رج که غیر از حالا اون اتصال بافتمون بوده. خب این بافت کوتاه پای کوتاه ها رو ادامه میدیم تا به این قسمت که برسیم. خب به این صورت این رج رو که به اتمام رسوندم ببینید میرسیم به گوشه بافتمون که اتصال دوتا موتیف بوده. حالا به اینجا که رسیدیم پای کوتاهی که توی گوشه بافته شده رها میشه، پای کوتاه اول هم که توی گوشه بافته شده رها میشه، این پایه رها میشه. میام از روی پای کوتاه بعدی بافت رو ادامه میدم و روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم به این صورت. خب به این شکل کامل میکنیم تا به گوشه برسیم. خب به این صورت این ضلع رو من به گوشه رسوندم، در فضای گوشه یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، همونجا یک پایه
کوتاه دیگه بافتم. به این صورت عذر میخوام و در ادامه بافتم تکرار میکنم از روی اولین پایه روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم. دوستان این الگو رو دور تا دور کارمون به این صورت. خب ببینید به این شکل من اون رو بافتم. این قسمت هم که رسیدیم ادامه میدیم به این قسمت، درست مثل چیزی که بافتیم کوتاهی که توی گوشه هست هر دو موتیف این دوتا پای کوتاه رها میشه و از روی کوتاه اول غیر از گوشه شروع به بافت میکنیم. دور تا دور کارمون به این صورت بافت رو ادامه میدیم تا برسیم به قسمت گوشه بافتمون. خب پس به این شکل کار رو کامل میکنیم. خب دوستان ببینید من این رج رو به اتمام رسوندم، اومدم رسیدم به گوشه بافتم، همون جایی که بافت رو شروع کردم. رجی رو که الان بافتیم باید در کل 6 بار تکرار کنیم. یعنی من الان یک رجش رو بافتم، غیر از اون رج اتصال، اون رج اولی که با کرم بافتیم که اتصال دادیم موتیفا رو به هم، اون حساب نیست. رجی رو که آموزشش رو الان با هم رفتیم اون رو باید 6 بار تکرار کنم به همون صورت گفته شده. بعد از اینکه کوتاه رو بافتیم میایم بست میزنیم به کوتاه آخر رو بافتیم، بست میزنیم روی اولین زنجیره که برامون حکم یک پایه کوتاه رو داشت. بست میزنم، وارد فضای زنجیره میشم، 1 2 3 زنجیره میزنم، 4 زنجیره که یکیش به عنوان پایه کوتاه، 3 تا به عنوان فاصله و همونجا یک پایه کوتاه میبافم و الگوی گفته شده رو همونطور که گفتم تکرارش میکنم. به همین صورت روی همه پایه ها پایه کوتاه میبافیم. به این قسمت هم که رسیدیم ببافیم تا به اینجا. خب به این صورت رج رو که رسوندیم به این قسمت گوشه بافت دوباره به همون صورت تکرار میکنیم. یک پایه کوتاه از این قسمت و پایه کوتاه اول از این قسمت رها میشه، این دوتا پایه کوتاه از روی پایه بعدیش شروع به بافت میکنیم و روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافیم. الگو رو تکرار میکنیم به این صورت. به گوشه بافت که رسیدیم 1 کوتاه 3 زنجیره، 1 کوتاه، دور تا دور کارمون الگو تکرار میشه 6 مرتبه. 1 مرتبه بافتم، این رو هم کامل میکنیم و به همین ترتیب در کل 6 مرتبه این الگو داشته باشیم. کاملش کنیم. خب من 6 رج بافتم رو به اتمام رسوندم و اومدم بست زدم به زنجیره اول، نخم رو قطعش کردم. ببینید این پایان 6 رج من هست. با هم بشماریم. رج اول که اتصال موتیف بود هیچی، از رج بعدی 1 2 3 4 5 6 6 رج رو که بافتیم. حالا میخوایم یک رج حاشیه پیکوت بافی هم دور بافتمون بریم و رج رو به این شکل به اتمام برسونیم. ببینید بافتمون رو از گوشه عمودی کارمون شروع به بافتش میکنیم به این صورت که میایم از فضای زنجیره‌ای گوشه نخمون رو وصلش میکنیم. یک پایه کوتاه میزنیم، 1 2 3 زنجیره، دوباره همونجا یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم، 2 تا نخ پایه کوتاه هم رو میگیرم، اون رو تبدیل میکنم به یک پایه پیکوت با یک پایه کوتاه. حالا 1 2 یک پایه رها میشه، روی پایه بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره با یک پایه کوتاه تبدیلش میکنم به یک پایه پیکوت، یک پایه رها، بعدی یک کوتاه، 1 2 3 زنجیره، 2 تا نخ پایه کوتاه هم رو میگیرم تبدیل میکنم به یک پیکوت و این الگو رو باید تکرارش کنم. 1 2 3 زنجیره و تبدیلش به یک پایه پیکوت با یک پایه، معمولا با پایه بست اون کارو میکنیم دیگه، ولی الان با پایه کوتاه اون رو انجام میدیم. خب به این صورت این روش رو ادامه میدیم تا به گوشه بافتمون برسیم. خب ببینید به این صورت من یک رجش رو بافتم. حالا به قسمت گوشه بافتم که میرسم، یک پایه رها درون فضای زنجیره‌ای، یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، همونجا همون رو تبدیل به پایه پیکوت میکنم
و دوباره توی همون فضا یک پایه کوتاه میبافم. ببینید دوستان ما دو مدل گوشه داریم میبافیم. خب اشتباه نکنید. اجازه بدید نخم کشیده شد. به این صورت که توی این فضاهایی که اینجا داریم تو این قسمت ها یک پایه کوتاه 3 زنجیره، یک پیکوت، یک پایه کوتاه، ولی قسمت این دوتا گوشه اول و ابتدای بافتمون یک کوتاه 3 زنجیره، یک پایه کوتاه، یعنی باید توی این قسمت های کارمون هم به همون صورت یک پایه کوتاه 3 زنجیره، یک پایه کوتاه اینجا بافته میشه. خب پس من این الگو رو ادامه الان میدم، میبافم میرسم به اینجا. به این صورت به این قسمت اتصال دوتا موتیف رسیدم فرقی نمیکنه روی خود پایه باشه یا نباشه. الان من اینجا باید یه دونه رها کنم، حالا رسیده به این پایه، پس رها میشه میاد روی پایه بعدی یک پایه کوتاه 3 زنجیره و تبدیلش به پایه پیکوت. خب و به همین روش بافت رو ادامه میدیم، یک پایه کوتاه 3 زنجیره، یک پایه پیکوت و الگو رو تکرار میکنیم. به این قسمت هم که رسیدیم یک پایه کوتاه 3 زنجیره، یک پیکوت، همونجا یک پایه کوتاه میبافیم و بافتمون رو کامل میکنیم. اینجا آخر بافتمون رو شما میتونید اینجا با همین کاموا یک پامپام درست کنید و بهش مهره آویزون کنید یا هر چیز زینتی دیگر که یه آویز داشته باشه این قسمت کارمون و همچنین این قسمت گوشه بافتمون. فوق العاده است دوستان، کار بسیار زیبا. حالا من به اتمام برسونم اون رو یه اتوی بخار با فاصله هم بهش میدم و این گوشه پامپامش هم حالا ببینم میتونم وصلش کنم و همین دیگه. امیدوارم که از این آموزش زیبا هم لذت برده باشید. کار بسیار بسیار زیبایی هست. پیشنهاد میکنم اون رو ببافید و کیفش رو ببرید. مرسی که تا این لحظه هم با من همراه بودید. تا یه روز دیگه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.